سلام من سینا ولی‌الله هستم با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما و امیدوارم حالتون خوب باشه. البته امیدوار که نه، من مطمئنم این روزا حالتون خوبه و سرشارید از امید به آینده. پس الکی ادای حال بدا رو در نیارین. مگه میشه آدم سخنرانی جدید پرزیدنت پرپکان رئیس جمهور بالقوه کشور سوئیس رو بشنوه و حالش بد بمونه؟ من آینده را بسیار درخشان و روشن میبینم و معتقدم آینده پیش رو بسیار وضعیت این کشور، جوانان این کشور و مردم بسیار درخشان و روشن خواهد بود. واقعا؟ آینده روشنه؟ یعنی تصمیم گرفتید دیگه یواش یواش جمع کنین برین؟ چون فعلا با وجود شما فقط آینده یه حوزه روشنه. ما در حوزه علم و فناوری بسیار پیشرفت داشتیم، در حوزه صنایع هسته‌ای و نظامی بسیار پیشرفت داشتیم، در حوزه نانو تکنولوژی بسیار پیشرفت داشتیم. هی میگه حوزه. والا تنها حوزه‌ای که طی 40 سال اخیر پیشرفت چشمگیر داشته حوزه علمی قم بوده که از تولید روزخون رسیده به تولید رئیس جمهور. ما علی رغم خواست دشمنان گام‌هایی رو برداشتیم و علی رغم خواست دشمنان انشالله گام‌های بسیاری در پیش هست. گام‌هایی هم در پیش هست؟ جان من متن سخنرانی تو یه بار دیگه نگاه کن ببین درست داری میخونی. گام مطمئنی میم داره آخر کلمش؟ چون تو با این قدم‌های انقلابی که در کمتر از 1 سال برداشتی ملت و گام به مگاوامات ها دادی رفت. وقتی که سخنگوی کاخ سفید رسما اعلام می‌کند فشارهای حداکثری به ایران مفتضحانه شکست خورده است، خیلی حرفه. این یعنی ملت بزرگ ایران امریکا رو شکست داده. خیلی حرفه. پس یعنی از این بعد کاخ سفید هر چی گفت ما قبول کنیم دیگه حرفش ها؟ حتی اگه مثلا یه زمانی به بابا پوتین گفت جنایتکاری جنگی؟ مقامات دولت پرزیدنت بایدن رخدادهای شهر بوچا را گواهی دیگر بر ارتکاب جنایت جنگی توسط روسیه دانستند. جنایت؟ چی کار کردن مگه؟ حالا فوقش هم به سر هم به پای 1500 تا آدم بیگناه شلیک کردن دیگه. ضرورت داشته لابد. رئیس جمهور روسیه گفت مداخله این کشور در اوکراین ضرورت داشت چون غرب در حال آمادگی برای تهاجم به سرزمین روسیه از جمله کریمه بود. واقعا ما شانس بردیم این 23 موقع جنگ جهانی دوم پخش نمیشد. وگرنه مجسمه هیتلر رو به عنوان نماد صلح و دوستی نصب می‌کردن جای میدون آزادی. اون وقت ما الان دهه فجر باید رو شورت آدولف جان تصویر پرچم چین رو مینداختیم تا ازشون بابت همکاری در شیوع کرونا قدردانی کنیم. وزارت بهداشت اعلام کرد نخستین روز بدون فوتی کرونا در کشور پس از 2 سال و 100 روز ثبت شد. البته مسئولین عزیز یه وقت نگران نباشن ها. کرونا هم دست از کار بکشه ما خدا رو شکر اونقدر پراید واسه تصادف و هواپیما واسه خطای انسانی و ساختمون واسه ریختن داریم که صفر شدن آمار فوتی‌های کرونا رو جبران میکنه واسمون. این موفقیت بزرگ رو از جانب وزیر محترم بهداشت به محضر ملت بزرگ ایران تبریک عرض میکنم. یه جوری میگه موفقیت بزرگ انگار که با کرونا یا به قابلمه‌ای و دود کردن پشکل گاو و سرکشیدن شارژ شتر و شیاف کردن روغن بنفشه کرونا رو کنترل کردن، نه با واکسنی که یک کشور دیگه ساخته بود. دست شماها بود که ملت هنوز داشتن زری لیز میزدن. لامصب چی رو تبریک میگی؟ آقای قنبار متروپول آبادان رو هم خدمت همه همشهریان و همه هموطنان عزیزم تبریک و تهنیت هست.
بله، تبریک و تهنیت. دیگه به هر حال وقتی شما 2 روز بعد حادثه تو ورزشگاه مشغول لشکرکشی و برگزاری کنسرت و جشن پایکوبی باشی، طبیعیه که تبریک و تسلیت رو قاطی کنی با هم. رئیس جمهور صبح امروز به آبادان رفت و از نزدیک روند آواربرداری از متروپول را بررسی کرد. وی در ادامه به تیرها و ستونهای تخریب شده دستور داد که هرچه سریعتر برداشته شوند. او همچنین به سایر ساختمانهای ناایمنی که با تف ساخته شده اند هشدار داد که باید مقاوم بشوند و به هیچ وجه روی سر مردم نریزند. آقای رئیسی در ادامه به دیدار خانواده‌های جانباختگان حادثه متروپول هم رفت. واقعا بیچاره خانواده‌های داغدار. خراب شدن ساختمون رو سر عزیزاشون کم بود، الان باید خراب شدن رئیس جمهور رو سر خودشون هم تحمل کنن. اینم که ماشاءالله خاکی و مردمی، توالت هم بخواد بره یه 20 تا دوربین و بادیگارد دنبال خودش راه میندازه. آقای رئیسی همچنین در جلسه شورای اداری آبادان تاکید کرد با کسانی که برای سودجویی بیشتر و با سوداگری چون این حوادثی را رقم میزنند باید برخورد عبرت آموزی صورت گیرد. به به، سوداگری. آدم متنایی رو که رئیس جمهور میگه وقتی تو خبر میخونن واقعا فکر میکنه رئیس جمهورمون ابوالقاسم فردوسیه، ولی وقتی خودش حرف میزنه است که به هر حال بعد از این قضیه بعد خیالمون راحت باشه که به جز اون عبدالباقی مالک متروپول بقیه هم قراره بفرستن اونجا که خاورینه انداخت تا در سرمای سوزناک کانادا قندیل ببندند و درس عبرتی بشود برای سوداگران باندهای قدرت و ثروت. دست جریان قدرت و ثروت رو از سفره مردم، از اقتصاد کشور که بخواهد تهدید کند اقتصاد کشور رو قطع خواهیم کرد. این همه روانشناسا میگن بذارید بچه‌هاتون برن دنبال علاقه‌شون، اما متاسفانه پدر مادرای ایرانی گوش نمیدن که. بفرما اینم نتیجهش. این معلومه از بچگی دلش میخواسته قصاب بشه، سر و دست و گردن قطع کنه، به زور کردنش رئیس جمهور. بقیه مسئولین هم همینن. اینا از جوانی به یه شغل شریف دیگه علاقه داشتن، واسه همین الان دارن کل کشور رو تبدیل میکنن به مکان. الزام دانشگاه‌ها به ساخت خوابگاه متأهلی. رئیس صندوق رفاه دانشجویان وزارت علوم گفته هر دانشگاه تا پایان سال موظف به ساخت حداقل 1 واحد خوابگاه متأهلی برای دانشجویان. بله دیگه، یهو دیدی وسط کلاس زد بالا باید یه خوابگاه همون نزدیک باشه که سری برن فرزند آوری کنن یا نه. ما فرصتمون کمه، حیف تو راه پیدا کردن مکان تلفش کنیم. اون قضیه دانشگاه باید دانشگاه باشه هم کنسله. از این بعد دانشگاه باید زایشگاه باشه. دانشگاهی که زایشگاه نباشد دانشگاه نیست. ما به جای پرورش دانشجو باید جوجه کشی را بندازیم. آغاز طرح بسیج مردمی برای حمایت از تولید جوجه یک روزه با همکاری وزارت جهاد کشاورزی و سازمان بسیج سازندگی. فکر کنم از اونجایی که فرایند بارداری و زایمان خیلی طول میکشه و اینا هم خیلی عجله دارن، دیگه قرار مردم رو بسیج کنن که دیگه از این بعد تخم بذارن. اینجوری نیاز به کثافتکاری هم نداره. در دهنکجی به ملت ایران و به شهدا و به آرمانهای انقلابی ما ایستاد یارو با زنش وسط جشنواره شروع کرد کثافتکاری اخلاقی کردن. مگه دنبال افزایش جمعیت نیستین؟ به نظر من به نوید محمدزاده باید لوح تقدیرم بدن، چون همین حرکتش اون شب چند درصد جمعیت کشور افزایش داد. کثافت نکنه فکر کردی اون افزایش 140 میلیونی جمعیت که گلوتو براش چر میدی از راه فتوسنتز اتفاق میفته. بعد تازه خودتو اقتصاددانم میدونی؟ تو فوتبالیست چه شناختی از اسلام و اقتصاد داری که تو همه چیز نظر میدی؟ آره بابا، فوتبالیست که نباید در مورد اقتصاد حرف بزنه. اقتصاد مال خره. خر میتونه تز اقتصادی بده، ولی خب ممکنه نتونه 4 تا اقتصاددان رو هم نام ببره. چه انتظارات بیجایی داری ازشون؟ بابا اینا بتونن از 1 تا 4 رو درست بشمرن بعد بهشون نوبل ریاضی بدن. دیگه جایی که صندوق امانت بانکشو تو روز روشن پشت کلانتری و جلو قوه قضاییه خالی میکنن که نباید حرف از اقتصاد بزنه، که باید حرف از امنیت بزنه. از صندوق‌های امانات بانک ملی روبروی دانشگاه تهران در ایام تعطیلات اخیر سرقت شد.
عوضش امنیت داریم یعنی همین دیگه. الان هر کس هر موقع هر جا، چه خونه چه ماشین چه خیابون، بخواد دزدی کنه میتونه در کمال امنیت کارشو انجام بده. دیگه از صندوق امانات بانک امن‌تر نداریم. واقعا هر جا سخن از افتضاح هست نام بانک ملی ایران میدرخشد. این جانب افسر نگهبان جمعی اداره کل حفاظت فیزیکی و فنی تشریف فرمایی مدیریت محترم بانک ملی ایران جناب آقای دکتر فرزین را به بانک ملی ایران خیر مقدم عرض می‌نمایم. نمیشد 2 تا دونه از همین دستمال به دستا رو بذاری نگهبان صندوق امانات؟ والا با این سابقه درخشانی که مدیرای این بانک دارن به جای سلام نظامی باید وقتی میان همونجا براشون دادگاه نظامی رو انداخت. از کجا خرید می‌کنید؟ همه جا میرم. شما اگر کجا قیمت مناسب تر مردم برن اونجا خرید کنن؟ جنوب برید جنوب. منتها خیلی جنوب، یعنی اونقدر به سمت جنوب باید برید که دیگه مرز ایران خارج بشه. اونجاها احتمالاً قیمت‌ها مناسب باشه و دخل و خرج مردم با هم بخونه. هر که خلاصه لاکچری زندگی میکنه قیمتش باید بده. بله زندگی لاکچری خرج داره. پس فکر کردی این همه اختلاس واسه چیه؟ بعد بتونن یه جوری پول جور کنن از ترکیه واسه نوه نتیجهشون سیسمونی بخرن یا نه؟ اصلا خبر از قیمت‌ها دارین؟ آیت الله فلاحتی امام جمعه رشت: برخی افراد خوناشام نرخ بیش از 100 قلم کالا را افزایش دادند. بله دیگه، گرونی به یه حدی رسیده که دیگه نمیشه انداختش کردن ترامپ و آمریکا و اسرائیل. واسه همین رو آوردن به زامبی و گورگینه و دراکولا و موجودات ماورای طبیعه. حتی اگه فردا اون عروسک پشه برنامه مهمونی به عنوان خوناشامی که صدها قلم جنس رو گرون کرده اعدام شد تعجب نکنید. اتفاقات عجیب و غریب تو کشور ما زیاد میفته. یکی از شاخه‌های مجازی با کارت درمان در یکی از بیمارستان‌های شیراز درگیر شده. دهن من کج شده. تقریبا مشروع به سکته‌ام. و همین بهانه ای شد که این چهره مجازی دست به گوشی شود و از کادر درمان ویدیو بگیرد. دهنت کج شده چه ربطی به سکته داره؟ خب بس که لوموندی فک در رفته. اون فقط اسب آبیه که هرچی بچپونه تو دهنش بازم فکش در نمیره. بعد چرا رفته بیمارستان؟ مگه دامپزشکی نداره شیراز؟ من از مسئولین اون بیمارستان خواهش میکنم حتما یه حضور غیاب بکنن و پرسنلشون رو بشمارن. من بعید میدونم این بدون اینکه 2-3 نفر اونجا خورده باشه رفته باشه بیرون. مخصوصا مریضایی که به خاطر موزیک گوش کردن بستری شدن. موسیقی بیماری قند میاره، کمخونی میاره، غلظت خون میاره، میگرن میاره. البته بجز موسیقی سلام فرمانده. ژنتیکی تغییر داره بدن ایجاد میکنه، نمیذاره از بدن عفونت دفع بشه. والا ما فقط شنیده بودیم ضرر یه پک قلیون از 70 نخ سیگار بیشتره، ولی گویا ضرر یه ترک موسیقی از 70 کیلو حشیش و دریاگاه شیشه هم بدتر بوده. فکر کنم از این بعد روی سی دی خواننده ها باید یه عکس ریه افراد موسیقی گوش کن و افراد موسیقی گوش نکن رو بزنن. در زنا هورمون زنونه رو از بین میبره، در مردا هورمون مردونه رو از بین میبره. پس حواستون رو جمع کنین تا 2 روز تعطیل میشه نندازین تو جاده چالوس تو کل راه هم هایده گوش بدین. یهو میبینی رسیدین شمال به جای زن شوهرت کنارت نشسته داره برات پرتقال پوست میکنه. بینایی رو به شدت ضعیف میکنه. غیرت از بین میبره. اونو که توی کنسرت سلام فرمانده به قول بشیر شیطون بلا مردم هم حسش کردن هم لمسش کردن. هر نوع موسیقی، حالت سنتی غیر سنتی. بله اینا همه عوارض استفاده از موسیقی سنتی و غیر سنتی بود. البته حرفای خود ایشون هم جز عوارض استفاده از مواد سنتی و غیر سنتی محسوب میشه. یبوست میاره، قولنز روده میاره، ضعف حافظه میاره، ضعف بینایی میاره. همه رو موسیقی چه غلطی میکنین شما اینجا با ما؟ تو که با عینک از ضعف بینایی میگی چی گوش دادی؟ بعدش هم موسیقی یبوست نمیاره. ممکنه بعضی جاها باعث برون روی و اسهال استفراغ بشه. آهای آمریکا دهن تو میشوریم با فاگر و باریکا، قهرمان ایران بدبخت آمریکا. آهای خوشگل مغز تو رو پر کردم با کود و با پشکل. بدبخت تویی که مثل یک خر موندی تا گردن تو گل. آها مو خوشگل، آها مو خوشگل.
سینا همه چی خوبه؟ آره عزیزم چی شده؟ سالمی؟ مطمئنی؟ من یه سری خبرها شنیدم بابا از ایران کلی خبر بود این هفته. بابا هفته گذشته ما داستان داشتیم از جنایی گرفته تا تخیلی. داستان یه نفر که اومده بود من و زهرا امیرابراهیمی و یه سری دیگر رو تهدید به مرگ کرده. اومدیم با اون کنار بیایم و وصیت‌ها رو بنویسیم. اینا یه دفعه یه کمپین راه افتاد که سینا ولی الله همجنسگراست. بابا ما یه چیزای دیگه شنیدیم. والله خدمت آخه من هفته گذشته راستش بخواید توی مثلث برمودا گیر کرده بودم. از یه طرف می‌خواستم بکشنم، از یه طرف میگفتن همجنسگرا ستیز، از یه طرف میگفتن همجنسگراست. یعنی مثلث متناقض و عجیب. من دیگه بالاخره بین این سه تا گزینه یکیشو باید انتخاب می‌کردم دیگه. کدوم انتخاب می‌خوایم؟ پاشو برو یه چند تا تیکه چوب بردار بیار، من قبل از مرگ چند تا نصیحت به شما بکنم. چند تا چوب بپر، دو تا چوب. احتیاج نیست برم پاشم بیام عزیزم. بفهم. خواهش می‌کنم. من هست همه چی آماده است. الان شما به نظر من یه دونه است. گزینه مرگ رو انتخاب کن با همین یک ترتیب خودت بده. چی با این راحت شیم دیگه. نه ببین من می‌خواستم پند و نصیحت بدم که حداقل 11 تا چوب لازم داشتم که با یه دونه نمیشه، با این نمیشه پند داد، ولی میتونم یه چیز دیگه بگم. عرض کنم به خدمتتون که طنز و شوخی که نگاه این برنامه است در واقع یک حالت مثل کاریکاتور میمونه. قلو میکنه، برجسته میکنه موضوع رو برای توجه بیشتر، دقت بیشتر، تلنگر زدن به ذهن. مسئله شخصی نیست، یعنی طنز و شوخی رو شخصی نگیرید، اصلا هیچ ربطی به اشخاص به هیچ کس ربطی. آقا شوخیه، شوخی. ما باید یاد بگیریم شوخی رو شخصی نگیریم. نه؟ والا به خدا به نظر من بهترین جمع کن جان؟ بریم جمع کن. چیز میز. اصلا بهترین تصمیم گیرنده ها برای ما همینان. چیز میزا. بچه‌ها بهترم میدونن. جانم بگید جون دارم. چیز میز، چیز میزا. چیز میز، چیز میزا. چیز میز، چیز میزا. چیز میزا. چین جوین فرمانده، پروژه دیوار بزرگ چین آماده بهره برداریه. ای بابا من زیر دیوار موندم و مردم. برادر صبر کنین حداقل با این دستاوردمون که زدیم تو دهن برج سازای منطقه عکس بگیریم. مرسی بوکو فرمانده. بفرمایید برج ایفل رو افتتاح کنید. پس کو برج؟ بودجه‌اش رو برای کارهای دیگه لازم داشتیم، چیزی نمونده برای برج ساختن. قربان تشریف بیارید با این دستاورد عکس بگیریم. چه دستاوردی؟ اینکه برجی نساختیم که رو سر مردم خراب بشه. ایشتن فرمانده، در جنگ با متفقین شکست خوردیم، ولی هنوز جنگ شروع نشده که. قربان تانک همون که با موتور پنایت کار میکرد متاسفانه آپشن جلو رفتن هنوز نداره، فقط در عقب میره. زدیم خودمون رو با موفقیت شکست دادیم. قربان تشریف نمیارید با این دستاورد بزرگ عکس بگیریم؟ چه دستاوردی؟ شکست پیروزمندانمون دیگه. سلام از این نسل غیور جامانده، سگ قلاده کوتاه قلب زده، این چیه کشیدی؟ ولی خفه شو بی‌ناموس. خواهر یه بار دیگه بزن پرسپکتیوشو در بیارم، دستاورد خوبی میشه. خوشبختانه امروز آمار فوتی‌های ناشی از طاعون سیاه به 0 رسیده. ما تنها کشوری بودیم که با واکسن ایرانی بدون هیچ تلفاتی تونستیم بین تمام کشورها سربلند بشیم. پاپ ژان پل فرمانده، واقعا این دستاورد بزرگ رو مدیون درایت و هوش شما هستیم. وطنم این شکوه پا بر جا. چیز میز، چیز میزا. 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 چیز میزا. سریال تهران رو دنبال میکنین؟ 2 تا اپیزود باقی مونده. شنید ما رو اینجوری نگه داشته که چه اتفاقی قراره بیفته و بله چه کسی هم داریم که امروز اومده چه کسی بهتر از شان توب که بیاد مأمور اطلاعات شما
expose our entire network. ارتباطمون با شان توپ برقرار شده. شان عزیز سلام. صبح شما بخیر، عصر به شما بخیر. واقعا دلم بخواست که شما اونجا باشید، انشالله که بتونیم هر چه زودتر ببینیمتون. ما هم همینطور، ما هم واقعا دلمون تنگ شده شان جون، ولی خبرها رو میشنویم دیگه، همینطوری میبینیم روی رد کارپت شما روی فرش قرمز میرین و میاین و دیگه کلی عکاسی میکنن ازتون و کلی باهاتون مصاحبه میکنن، ولی یه بار نیومدی برای ما بگی از این قسمت دوم چطور بوده بازخوردها مردم، حالا چه در ایران چه در خارج از ایران، بازخوردها رو باشون مواجه شدی، چیزی خوندی از طرفدارا در ایران به خصوص؟ آره خدا رو شکر این تهران ترکیده، واقعا ترکیده و خیلی تو تمام 135 تا کشور این الان دارن میبینن این سیزن دوم رو خیلی بیشتر حتی از این استقبال کردن و خدا رو شکر. دقیقاً همینطوره. شخصیت خودت هم، شخصیتی که بازی میکنی خیلی پیچیده است، نه خوبه نه بده، کاراکترت هم چیه که اون وسط مسط هاست. بگو ببینم خودت چی فکر میکنی، چجوری الهام گرفتی، چجوری اینو پرورش دادی این شخصیتو؟ والا راستشو بگم من نمیدونم چرا، ولی من با اینکه ایران نبودم و سپاهی نبودم ولی بدونید من همیشه به قول شما الهام میگیرم و این یک شخصیت خیلی پیچیده است و به خاطر اینکه این کارشو خیلی دوست داره و زنشو دوست داره. تو دیگه مثل جوونیات فرض نیستی. ببخشید اینو باید جواب بدم خانم احمد. بعداً جوابشو بدم. شما میدونید وضع روش چجوریه نه؟ بله میدونم. اگه وضعیت خانومت مانع انجام وظیفت میشه ما مشکل داریم. ما مشکلی نداریم. پس بعداً جوابشو بدم. الو. گوشی رو قطع کن. یه لحظه. گوشی رو قطع کن. ببین اگه پات اینجا بذاری بیرون دیگه بر نمیگردی ها. این مرتی که دیوونه. خودت شان وقتی که میری بیرون، میری تو خیابون راه میری، میشناسنت؟ به عنوان فراز کمالی الان یعنی واقعا بگم اصلا امیزینگه واقعا که من هر جا که میرم همش راجع به تهرانه و همش راجع به تهران میخوان صحبت کنن. به به تهران فکر میکنی سری 3 هم در راه باشه یا نه؟ حالا ببینیم که فراز کمالی به کجا میرسه. این قسمت ها نمیتونم هیچی به تو بگم، ولی اینقدر هیجان انگیزه که من خیلی میخواستم بدونم که مردم چی بگن. خیلی هم عالی، ما همه منتظریم. بچه‌هام اینجا، بچه‌های موزیسین همین دارن سلام میرسونن و میگن بی‌صبرانه منتظر اپیزودهای بعدی هستیم ببینیم به سر فراز کمالی چی میاد. شما خیلی خیلی ممنون از شما و انشالله که تهران رو نگاه کنید و واقعا این اینقدر صوبه که اصلا حرفم نمیتونم بزنم. ببینید صوبه اومدم به هندونه کالیفرنیا، هندونه شیرین مزه ایرانو میده مطمئنم. نوش جونت عزیزم، صبحونتو بخور. خیلی هم ممنون که بلند شدی و برای ما انشالله هر چه زودتر ببینیمتون تو استودیو. حتما منتظرتیم شان عزیز، به افتخارش. میرن رفته توی حال دیگه واسه خودش دیگه. به هر حال من کار دارم. مسابقه است. منتظرن بابا، باشه برو ببینم مسابقه چیکار می‌کنی. بچه‌ها منتظرن الان. نذار ببره. بذار ببره. بذار ببره بابا، دست من نیست اصلا. سلام، درود و سلام به یک جعبه شانس دیگه خوش اومدین. امیدوارم که
بیننده این هفته دیگه جکپاتو ببره. هفته پیش که نمیدونم چی شد اون وسطا، ولی مطمئنم این شرکت کننده 7 میلیون میبره. دوست عزیز خودتو معرفی کن. محمد هستم از استان بوشهر. باریک بوشهر، به افتخارش. چی شد بابا؟ نمیدونم چه شرکت کننده های ما همه بوشهری در اومدن این چند هفته. بچه هم به افتخارت زدن تو آهنگ بوشهری. به خدا شانس، جعبه شانس شماها یکی یکی اومدین تسخیر کنین و ببرین. مطمئنم که یکی از شما بوشهری های عزیز بالاخره 7 میلیون رو میبرین. بگو ببینم اگه فکر میکنی که اون 7 میلیون رو قراره ببری تو کدوم جعبه باید باشه؟ والا جعبهش که خودم خیلی دوست داشتم 7 ولی نظرم 2. میخوای 2 رو نگه داری؟ باشه 7 نگه دار. سیامک هم موافقت کرد. 7 رو نگه میداریم برای محمد عزیز از بوشهر. هوا چطوره اونجا محمد؟ هوا گرم، شرجی، رطوبت. آخ جان ما دلمون برای همون گرما و شرجی بودن تنگ شده. خب 3 تا جعبه دیگه تا اینجا ما بندری نرسیدیم. 4. ببین من دیگه نمیتونم خودم رو کنترل کنم. 4 رو باز کنیم برای محمد عزیز. 1000 تا. بابا باریکلا. آفرین، چه شانسی. خب یکی دیگه. 6 رو باز کنیم ببینیم توش چیه. 30,000 تا. آفرین. کف بلند. میبره. یکی دیگه. 9 هم باز کنیم برای محمد. 1 میلیون. خب اب نداره. 1 میلیون هم مشکلی نیست. 70,000 تومان، 100,000 تومان، 300,000 تومان، 700 تا 3 میلیون و 7 میلیون مونده. پایین آره. 1 چقدر گفتی اتاق فرمان؟ 1,500. 1,500 میفروشی جعبتو؟ نه ادامه میدم. آفرین، ادامه میدی. ایمانش باید آدم قوی باشه. آفرین سیامک جان، گوش کن به حرفش. 4 تا جعبه دیگه، برو بریم. 3 رو باز کنیم ببینیم. 300,000 تا. آفرین. حالا بگونم 7 میلیون رو ببری چی کار میکنی باهاش؟ والا از چند روزی که فهمیدم میخوام برنده بشم قصد کردم به 7 تا خانواده کمک کنم. به 7 تا خانواده دمت گرم. ممنون. ماشاءالله به 7 مطمئنم میبره. یه جعبه دیگه. 1 رو باز کنیم برای ما. 3 میلیون هم رفت. خب اشکال نده. 2 تا جعبه دیگه هم انتخاب کن. 8 لطفاً 8 رو باز کنیم. 700,000 تا. خیلی دیگه الان رقابت داغ شد. 70,000 تا، 100,000 تا و 7 میلیون مونده. یه جعبه دیگه انتخاب کن. مطمئنم شانس با توه. 2 رو باز کنین. ببین آقا من مردم، من خودم دیگه طاقت ندارم. خیلی نزدیکه. خیلی عالی شد محمد. خب میخوای جعبتو عوض کنی؟ میخوای بفروشی؟ چقدر 2,500؟ نه همون که گول نخور. سیامک میگه گول نخور. دست درد کن آقا سیامک. نه حرفش سنده. ببین چه این همه خرابکاری کرده، حرفش سنده. باشه پس 7 رو نگه میدارم. اول 5 رو باز کنیم. وای من کسا نمیتونم تحمل کنم. 5 رو باز کنیم. یه ریتم باحال. بریم تو کارش آقا. بردی، برنده شدی محمد جان. 7 میلیون تومان. دست درد نکنه. ممنون، متشکرم. قربونت. دیگه ما اصلا کنترل نداریم. در ادامه برنامه با ما باشین. لطفاً ثبت نام کنین روزهای یکشنبه تو لینکی که میذارم. میبینمتون.
علی خانم، احوال شما؟ قربون شما. خدمتتون عرض بکنم دیگه ما این هفته اگر اجازه بدین شما هر هفته رفیقای خودتو به عنوان مهمون آوردی و دیگه تو سر و کله ما زدی، ما رو مظلوم گیر آوردی. این رفیق من نیست یعنی؟ چرا؟ نه این اتفاق ولی از دوستان دوران شباب بنده است. به سرم زد برم تارک دنیاشم، یا که بیزنس بزنم پولدار و جذاب شم، یا که خواننده ذهنای ته چاهشم، بلکه معروف بشم توی دل جاشم. ای کاش ای کاش بری از یاد من، ای کاش ای کاش بری از یاد من. علی عظیمی. دیگه گفتیم هرچی از دوست رسد نیکوست دیگه، بذار بگیریم دیگه. امیدوارم مریض، ویروس، سرماخوردگی چیزی نداشته باشی. چیزی نصیب شما نمیشه، خیالت راحت باشه. خیالم تخت بود، گفتم شاید ویروسی چیزی. از شادی جون رفیق منم هست. بله. نه به عنوان شباب نیست ولی آره من بحث شبابم بود. بله من شما که اصلا سنتون به ما قد نمیده شادی جون. ما پیرمردهای به هر حال علی رفت اصلا تو دوران روپایی و فوتبال و چه خبر علی؟ عالی، همه چی خوب، خیلی ممنون، مرسی باز منو دعوت کردین به برنامه‌تون. اومدم با کلی اکشن. آره نمیشه. چقدر تیپ و قیافت عوض شده، چقدر استایلت باحال شده، جوان‌تر شدی. جوان‌تر شدم. از 2 سال پیش. برعکس رو دارم من میرم. بنجامین باتن داری. بنجامین باتنی. خواستیم بهتون میگم چون البته شما که نیاز ندارید به ایشون من دستور عمل رو راز جوانی رو به من بگو لطفاً، چون شادی نمیگه. اگه میگفتش که همه خانم‌ها دیگه. مرسی لطف داری. خوب شد اومدی واقعا این دفعه دیگه آلبومت هم در اومده، باید میومدی معلومه. آلبوم در اومده، کنسرت‌ها رو رفتی، همه جوره ترکوندی دیگه. بعد واسمون تعریف کنی ببینید چه اتفاقایی افتاده، چه کارهایی کردی، برنامه آینده چیه؟ بله. اصلا راجع به همین آلبوم صحبت بکن که این خودش حتما والا ما 2 سال خورده‌ای در این کووید پدرمون در اومد دیگه، مثل همه موزیسین‌های دیگه، پرفورمرهای دیگه، همه چی تعطیل بود و توی یک فضای خیلی ترسناک این آلبوم من نوشتم. یعنی یک فضایی که مرد تنهاست که داره در مورد ادامه آلبوم قبلی هستش که در مورد رابطه داره صحبت میکنه و در مورد پایان یک رابطه با یک تویستی که آخرش هستش و خیلی کوویدی شد آلبوم. چند بار کلمه ویروس توش تکرار شده. خب آره ولی خب از نتیجهش خیلی راضیم، خیلی شخصی شد، خیلی اون فضای تنهایی توش در واقع ثبت شد. دل درد بگیریم از قهقه ها، جایی که دود نباشه، تو هوا نابود نباشم. این آلبومیه که با توجه به اینکه پایان یه رابطه رو به تصویر یا به روایت میکشه. دقیقاً. آیا تلخه یا مثلا شوره؟ یا شوره به قولش؟ از وجود که آلبوم تلخ نیست واقعا. من یک ایده داشتم، سال بود که به دوستانی که نگاه میکنی میبینی همه یه سری آدم هستن که دو رابطه هستن، خیلی کم از این دوستان خوشحالن. واقعیت بسیاری از دوستان دیگه هستن تو رابطه هستن و واقعا تو اون چیزا نمی‌بینی، زیبایی رو تو رابطه‌شون حس نمی‌کنی و فکر نمی‌کنی تو اوجش هست. و خیلی دیگه هم که سینگلن و تنها و این چیزا. این کانسپتی که این دوران اوج چقدر میمونه و این فازهای مختلف یک رابطه، مراحل مختلفش برای من خیلی جالب بود. یه ایده بود که بهش زیاد فکر کردم و 6 سال از زندگیمو گذاشتم از آلبوم از عشق و شیاطین دیگر تا این آلبوم که اسمش از کهربای آرزو، در قالب 20 تا آهنگ این روایت رو یک شروع یک رابطه رو تا آخرش خراب شدن و از بین رفتنشون مووان کردن یا گذر کردن ازش رو توی این دوتا آلبوم در واقع من روایت کردم
که با این آلبوم دیگه دستمو از این داستان شستی و دیگه از آلبوم بعدی در رابطه با شروع یه رابطه دیگه است. ما از آهنگای علی میفهمیم که روابطش چه تغییراتی کرده. من نداره آدم فرضیه در بگو ببینم. نه دیگه بگو راست چقدر از خودت الهام میگیری از زندگی خودت؟ همیشه آدم یا آرتیست باید از خودش بدزده حتما و حتما من این کارو کردم، حتما از خودم دزدیدم، ولی دیگه توش زیاد نریم به نظر من، چون که به جای بدی میرسه. بعد میشینیم اینجا برنامه‌تون فازش عوض میشه. فاز برنامه رو البته ما مشکلی با عوض شدن فاز برنامه نداشتیم، ولی خب اگه فاز خودت عوض میشه مشکل دیگه ایه. بهتون قول میدم که راضی نخواهید بود که تو دیتیل شوخی میکنم، ولی کلا آره این کهربای آرزو دوباره 10 تا آهنگ مثل آلبوم قبلی و ادامه‌ای بر از عشق و شیاطین دیگره. در عشق و شیاطین دیگر که اینجا خدمتتون رسیدم و مطرح کردم داستانشو، شروع رابطه بود با تا به هم خوردنش. این با اون آدم فرضیه، با آدم‌های فرضی و فضایی. این کیش اقرار کرد. خب بله باید اقرار کرد که خیلی به واقعیت نزدیک نشه. خب خوبه. و این آلبوم 10 تا آهنگ درباره این فاز موو آن کردن یا گذر کردن که اون آدمی که با خودش تنهاست داره فکر میکنه و ریویو میکنه کار خودش رو، نمیدونم این رابطه رو داره تو فضای ذهنی خودش یعنی باش کنار میاد با این تمام شدن رابطه، با این تکمیل شدن این سیکل، یا به اصطلاح فارغ داره میشه در واقع. اما یه تویستی داره آخرش، یعنی خیلی تاریک و نمیدونم غمگینانه نیست، یعنی خیلی واقعیه، خیلی یک چیز تحقیقی بوده برای من. از نگاه کردن به دوستام، از روابط خودم، از روابط دیگران، از همه اینا دزدیدم و گذاشتم تو این آلبوم. اسم آلبوم هم کهربای آرزوه، برای اینکه یکی از آهنگای خیلی مهمش که در واقع یه جوری کانسپت هر دو آلبوم من بوده، آهنگ کهربای آرزوه که از شعر استاد ابتهاج استفاده کردم و یه قسمتی داره میگه که نگاه کن هنوز آن بلند دور، آن سپیده، آن شکوفه‌زار انفجار نور کهربای آرزوست. سپیده‌ای که جان آدمی هماره در هوای اوست، به بوی یک نفس در آن زلال دم زدن، سزد اگر 1000 بار بیفتی از نشیب راه و باز، رو نهی بدان فراز. یعنی این در واقع با این امید که دوباره این کاراکتر خواهد برخاست و دوباره مجبوره که شروع کنه به یک رابطه دیگه فکر کردنه که آلبوم تموم میشه. در واقع زهی شکوه قامت بلند عشق که استوار مان در هجوم هر گزند، نگاه کن هنوز آن بلند دور، آن سپید، آن شکوفه‌زار انفجار نور. همیشه فکر می‌کردم توی غرب یک آهنگساز یا یک موزیسین با یک آهنگ کل زندگیشو تا آخر عمر راحت زندگی میکنه. علی حتی اگر قرار بود با یکی دو تا از آهنگاش اون کپی رایتی بود و درآمدی میتونست از اون سینگلا داشته باشه، دیگه تو الان ما اومده بودیم سراغت که ازت پول بگیریم که ما شو رو ادامه بدیم. یعنی تو این لول و من و خیلی های دیگه، من و خیلی آرتیست‌های مستقل دیگه که الان این شانس رو ندارن که تو مملکت خودشون خیلی آزادانه اجرا کنن، پول در بیارن، مثل خیلی جای دنیای دیگه. یه آهنگ به قول شما مثلا فرضاً پیش درآمد من میتونست منو میلیونر کنه اگه تو انگلستان من کپی رایتی وجود داشت. راحت. ولی خب دیگه این سرنوشت ماست، قرم نمیزنیم و همین است که هست. خب پس بریم یه سر اتاق فرمان برمیگردیم دوباره. علی عزیزم، خب علی بالاخره نگفتی این آلبوم چه جوری بود؟ این آلبومی که به صورت مجانی در اختیار همه گذاشته بودی، خب چه جوری به هر حال چه جوری باید تهیه کنیم؟ من یک ایده داشتم برای این بار. فکر کردم که البته ایده من نبوده، خیلی از آرتیست‌های دیگه هم این کار کردن با توجه به اینکه دیگه معنای داشتن لیبل داره در جهان برمیفته. مثلا گروه مشهور رادیوهد این کار کرده بودن که گفته بودن شما گوش بدید به آلبوم ملت و هر چقدر دوست داشتید پرداخت کنید. ما هم تو این آلبوم از اونها کپی کردیم، میگیم که آره آلبوم کهربای آرزو رو که 10 ترک هست، که 10 ترک هستش، گوش بدید هر چقدر دوست داشتید، یا اصلا پول ندید رایگان گوش کنید و لذت ببرید. خب یا اینکه هر چقدر دوست داشتید براتون معنا داشت
کمک بکنید. برای یک لینکی در بیوی اینستاگرام و وبسایت من هستش. هر کس هر چقدر فکر کرد که دوست داره به اون آلبوم پرداخت بکنه و که ما بتونیم کارمون رو ادامه بدیم. آه از اعماق جان و وای از احوال دل، آه از این آینه که شده پر از زنگار و گل. یه نکته دیگه این در رابطه با آلبومه، این در رابطه با تهیه آلبوم، آهنگ‌ها و ترک‌ها. خب اینترنت این راه رو ساده کرده، کلی اپلیکیشن هست از تو اینستاگرام، توی تلگرام، اسپاتیفای، یوتیوب میتونن کارا رو گوش بدن. ولی اینکه تو رو از نزدیک ببینن، اجرات رو، کنسرتات رو بیان و به عنوان طرفدار از نزدیک باهات روبرو بشن و خب متاسفانه تو مثل خیلی از هنرمندای دیگه محروم هستی از اینکه داخل ایران برای خودت برنامه و کنسرت اجرا کنی. خب هیچ وقتم نرفتی تو کشورهای اطراف ایران برنامه بذاری تا حالا. خب نمیخوای این کارو بکنی؟ همیشه کنسرتاتو میدونم که آمریکا و کانادا و اروپا بوده. اتفاقا این بار برای اولین مرتبه است که ما این قصد رو داریم. جدا؟ و آره برای اولین باره که ما الان کنسرت‌های کانادا و آمریکا که تمام بشن بعد اروپا هستیم، ولی قبل از اینکه اروپا رو شروع کنیم اواخر آگوست برای اولین بار می‌خوایم در ترکیه در شهر استانبول کنسرت بزنیم. چه عالی، چه حالی میدی به طرفدارا و علاقه‌مندای کارت. البته با این گرونی‌ها، با این دردسرایی که هستش، آدم واقعا نمیدونه چقدر برای مردم آسون یا سخت. متاسفانه خب اینم یک مشکلیه که آره، یعنی از این روزا آدم اصلا در مورد هزینه و پرداخت برای آلبوم، برای سفر، برای واقعا سخته که کنسرت بخواد حرف بزنه، اصلا شرم‌آوره، چون مردم در فشار اقتصادی وحشتناکی هستن و از دور به نظر میرسه که ماها داریم فقط می‌دونی خوشیم و خورم، ولی اینطور نیست. به هر حال امیدوارم که بشه اوضاع اقتصادی مردم بهتر باشه. ولی بله، یه کنسرتی داریم، امیدوارم که کسایی که علاقه دارن بتونن. خیلی از ایرانیان هم ساکن ترکیه هستن و مثلا لازم نیست سفر بکنن بیان، خودشون توی ترکیه دارن زندگی میکنن، چون جمعیت ایرانیانی که به اونجا مهاجرت کردن کم نیست. یعنی کنسرت مسلماً خوبی خواهد بود، این تجربه جالبی خواهید داشت با هموطنانی که نزدیکترن به وطن. آره خیلی برام جالب، برای من اولین، یعنی فکر کنم نزدیکترین چیز باشه به اجرای در ایران، چون کسایی که نزدیکترن بیشتر بوی ایران میدن. ما چندین سال اینجا بودیم، یه ذره خارجی شدیم و عجیب شدیم. بو نم گرفت. درد میشم میرم تو چشمات، عشق میشم میرم رو گونت، زلف میشم میام رو شونت، من باد میشم میرم تو موهات، سیگار میشم میرم رو لبهات، دود میشم میرم تو ریت. ای بخت سراغ من بیا که رخت خواب من با این خیال خامم گرم نمیشه. ای بخت سراغ من بیا که رخت خواب من با این خیال خامم گرم نمیشه. ای بخت سراغ من بیا که رخت خواب من با این خیال خامم گرم نمیشه. صحبت هزینه ها رو کردی، ولی خودت چجوری هزینه ها رو جمع آوری میکنی یا مهیا میکنی برای حال آلبوم، برای سفر، برای یعنی خیلی برای هنرمند؟ سینا که از قدیم من میشناسه میدونه ما همیشه یک ساید جاب یا یک حالا ساید جاب که کار اصلی بوده، در واقع درسشو خونده بودی دیگه. حالا کاری دیگه کردم، همیشه بتونم موزیسین بمونم، یعنی هنرمند مستقل بمونم، یعنی به کسی نیاز نداشته باشم و افتخار میکنم که هیچ وقت از هیچ جایی من کمک نگرفتم و همیشه رو پای خودم وایستم. کار زیاد کار کردم ولی مستقل موندم. ولی امیدوارم که این بشه عوض بشه. من یه آرزویی دارم که یک چیزی درست بشه، یک پلتفرم اینترنتی درست بشه با این تکنولوژی جدید که چون میدونم داره این کوین بیس اکانومی میاد، نمیدونم این چی میگن بیت کوین و رمز ارز و اینجور چیزا، رمز ارز بشه باشه کاری کرد که یعنی در واقع کانسپت وب 3 که خود کسی که پرودوسر هستش کانتنت تولید میکنه به مخاطبش مستقیم وصل بشه و یک پلتفرم درست بشه که کامیونیتی بیس باشه، یعنی خود آدما کامیونیتی خودشون پیدا کنن، طرفدار واقعی خودشون پیدا کنن و این کانکشن مستقیم برقرار بشه
و بتونن ارتزاق کنن، کار بکنن، پول در بیارن. این آرزوی منه که امیدوارم با تکنولوژی مهیا بشه، مخصوصا برای آرتیست‌های مستقل ایرانی که تعدادشون کم نیست و خیلی هم دلشون میخواد که بیان، احتیاج هم دارن برای کارهای مختلف باید انجام بدن. پروژه هاشون. امیدواریم که این اتفاق بیفته. به هر حال ولی بهتر از همه اینا اگه قرار آرزو بکنیم که یه روزی مملکتمون آزاد بشه، کپی رایت باشه، هنرمندا داخل کشور بتونن برنامه داشته باشن، کنسرت داشته باشن، آلبوم بفروشن و صنعت موسیقی رونق بگیره. بهتر نیست؟ من آهنگ آخر آلبومم اسمش از دلدرد. عاشق اسمایی هم که برای آهنگا استفاده می‌کنی. دیگه جایی ببرم که درد نباشه، دلدرد بگیریم از قهقه ها، جایی که دود نباشه تو هوا، نابود نباشن انگیزه ها، شیرینی عشقش بیارزه به تلخیاش، بدبختیاش، دلتنگیاش. دمت گرم. امشب چی می‌خوای برامون؟ امشب برامون چی آوردی؟ امشب دلدرد رو نمیخونم چون یه قسمت خوندی. خب یا آهنگی به نام رسوا رو میخونم که نگاهی به خودم و اعمال زشتم. ببینم رسوا میکنی خودتو یا نه. دمت گرم علی عظیمی. رسوای عالم کارنامه پاره چوب دو سر طلا ایرادی نداره از اون عشق آتشین چی مونده امروز موهای سفیدم بیشتر شد دوباره عمرش به سر رسید شعرهای نخونده از فصل بهار ما دیگه چیزی نمونده من از یادت نمیکاهم اگه سنگم بباره همین شعر مریضم ویروس تو داره جونم کی گفته که پشیمونم این کارنامه پاره سیاه و پر ستاره جونم کی گفته که پشیمونم این کارنامه پاره تو دلش اسم تو داره دورم رو خط بکش اگه اهل دعایی که کسته یه رابطه یه گربست و یه ماهی به من گفتی که خود خواهی فرصت رو هدر داد حالا پیر و مردد بشین سر دوراهی جونم به لب رسید از این حس که دوباره
از عمق وجودم سرداده یه ناله که از یادت نمیکاهم اگه سنگم بباره همین شعر مریضم ویروس تو داره جونم کی گفته که پشیمونم این کارنامه پاره سیاه و پر ستاره جونم کی گفته که پشیمونم این کارنامه پاره تو دلش اسم تو داره رسوای عالم چه شعرهای باحالی داره. خیلی شعراش باحاله. خیلی شعراش باحاله. خب اگر میخوایم برنامه رو به صورت آنلاین تماشا بفرمایید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام MBC پرژیا در خدمت شماست. کانال یوتیوب من که هفته گذشته تونست به 15 میلیون ویو برسه هم همچنان این آدرسش قربون شما برم. فداتون بشم. پست مربوط به برنامه رو شاری جان توی پیجش و بنده توی پیجم منتشر میکنیم. شما میتونید نظرتون راجع به برنامه بسیار هم عالی